سلام دوستان، به پیج من خوش اومدین. امروز تو این ویدیو میخوایم آموزش دوخته این ماسک رو داشته باشیم و اندازش هم خوبه. این ماسک برای من یک کوچولو بزرگتر بود و شما اگه این مشکل براتون پیش اومد میتونین کشایی که انداختیم و یه گره کوچولو روی کشا بزنین و دیگه کیپ صورتتون میشه. شما اگه دوست دارین رو بدوزین توی این ویدیو با من همراه باشین. مرسی. از همه چیزی که لازم داریم یک مقواه که بخوایم آلبومون رو روش بکشیم، یه مستطیل 15 در 14 رسم می‌کنیم. از این قسمت 3.5 سانتی متر جدا میکنیم. 3.5. از این پایین 4.5. از این گوشه 5 سانت، 3 سانت و بقیهش هم که میشه 6 سانت. از این سمت 4 سانت و یه 4. این الگوی اصلی ماست. حالا کافیه از این به این وصل کنیم با یک قوس ملایم و از این به این وصل میکنیم. قوسش به سمت بیرون باید باشه. از این نقطه به این نقطه وصل میکنیم، اما دیگه قوس به سمت بیرون نیست، به سمت داخل. و همینطور از این نقطه قوسش به سمت داخل باید باشه. یه کوچولو بهش نرسید که اشکالی نداره. یه دوستان به من گفتش که ویدیوی خارجی خیلی سریع توضیح میده و من یکم طولانی تر، چون که ویدیو قبلیم 6 دقیقه بود که ساخت دستکش بود. اما دوستان ببینید من این رو از روی اندازه‌های ویدیوی خارجی ساختم و خب این قسمتش کوچیکه و کلا برای یه صورت کوچیک به درد میخوره. این روی صورت من میشینه اما به درد نمیخوره و من اومدم اندازه‌ای که به درد خودم میخوره انتخاب کردم. 15 و 14 این قسمت رو اضافه کردم چون قراره توی دوخت بخوره و کشش بیفته اینجا. این قسمت رو برش میزنیم. چیزی که الان لازم داریم یه پارچه است. پارچه مشکی تاش میکنیم. حالا من میخوام این دولا پارچه باشه. برای اینکه دولا پارچه باشه من یک پارچه قهوه‌ای هم میذارم داخلش. این پارچه قهوه‌ای رو هم گذاشتم داخله که خودش دولاه. این پارچه قهوه‌ای از این کیسه های پارچه‌ایه و این یکی هم که پارچه معمولیه. میتونید داخلش پارچه نمدی هم بذارین که دیگه خیلی ضخیم‌تر میشه. حالا از جایی که تا کردیم این قسمت 3 سانتی متر رو میذاریم اینجا، یعنی این قسمت نباید برش بخوره و این قسمت هم قراره ما براش کش بندازیم. اول باید ثابتش کنم تا بتونم راحت تر قیچی کنم پارچه رو. سوزن تهگرد باید باشه که من پیدا نکردم، مشکلی نیست. همین سوزنم کارمون را میفته. حالا شروع میکنیم به برش پارچه تو کل قسمت ها بجز این 3 سانت. خب
خب من دورش رو بریدم. میبینیم که از این قسمت به هم وصله. این همون 3 سانته. خب اینو برمیگردونم. الان من اینو برگردوندم. از این قسمت تا این قسمت و از این قسمت تا این قسمت رو میدوزم. احتمالا خیلی حوصله راه انداختن چرخ خیاطی رو مثل خود من ندارن. من ترجیح میدم که با دست این یه ذره بدم. من نخ آبی استفاده میکنم که شما راحت‌تر ببینید. چون این دولای یکم مشکل دوختنش. مشکلی نداره. که این دوتا آستره قهوه‌ای هم به هم میچسبه. پس من کل این قسمت رو کوک زدم با دست و از این سمتم خوب دوخته شده. مرحله بعد کش انداختن. 2 تا کش 18 سانت. من 18 سانت انتخاب کردم. یه بچه میتونی کش رو کوتاه‌تر در نظر بگیر. ما این قسمت 15 سانتی متر در نظر گرفته بودیم. 1 سانتش رو میذاریم برای کش. کش رو قرار میدیم اینجا از نصف و این رو تا میکنیم و این رو از روی کش کوک میزنیم دوباره. این سمت رو خیلی ریز میگیریم که نخمون معلوم نباشه، ولی شما با نخ مشکی خیلی راحت تر هستیم. من از آبی استفاده کردم که مشخص باشه. حالا اینجا رو میذارم این داخل. این قسمتش انجام شد. این سمت هم به همین ترتیب کش رو میدوزیم. ماسکمون آماده است و اگه دوست دارید داخلش هم ببینید، بازم تکرار میکنم من با این نخ این رنگ آبی دوختم که شما بتونید جای دوختم رو ببینید.
به نظرم دیگه نیازی نیست اینجا رو پوک بزنیم، خیلی تمیزه. امیدوارم خوشتون اومده باشه و این همین ماسکه که الان دوختیمش. اگه از ویدیوم خوشتون اومده لطفاً سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی من ببینید. ممنون.